خیلی اصلا برای تو انا باش خبر رادیو اومدی خسته بفرم واقعا خیلی اول من سپاسگزارم مرسی سلام آرزو خانم حالتون سعی کنم بهتر بگم ولی چاره اشتباه ببخشید بینندگان از اتفاقی که برای شما افتاده بسیار ناراحتم. واقعا دستشو در نکنین. خیلی ازشون ممنون. دستشو در نکنین که من حمایتی کنین درچی میکنین. واقعا دستشو در نکنین. خیلی ازشون ممنون. اتفاقی که افتاده ده نباید ناراحت و نباید هی بشین و بجریم ناجری بیسن. هیچی نه حل نکره. هیچ مشکلی نه حل نکره. فقط هی خمه ناراحتی کنم. هی خمه اذیتی کنم. هی خمه زد زیدم. الان فقط ترون یه راه حلی پیدا کنم. انشالله چه راه حلی با بویه. هلا شما بیننده عزیز درخواستی کنم چه راه حلی بنینزلم. یه چیرم بکن چه حداقل هونه و دستم نره. تنها امیدم همین هونه و همین بسیار. حالا هوا خیلی گرمه. اجا بخوام هوا رو بوم بدبخت بوم کوبرم. هیچ که زارم نیره. هیچ که نشناسم. نظرهای دادن گفتن که خانه را نفروش بی خانمان بشی درسته نظرشو خیلی درسته راست گوجه مهمونه نفروشنم آواره بون بدبختی بون بی خانمانی بون دوباره با مثل قبل بون من روزه تلاشی کنم چه پیشرفت کنم نه چه دوباره برگردم و روز القبل میتوانی از وسایل داخل خانه برای بدهی استفاده کنی بعد میتوانی برای خانه لوازم بچینی یعنی خیلی نظر خوبیه خب عرفه چردم ولی نه میتونم چه مثلا و این مقداریانه چون که الانه میتونم همه چینه بفروشنم مثل گاز یسخال لباسشویی بخوری تا فرش بالشتله
یعنی خیلی نظر خیلی خوبیه، واقعا دست در نکنین. خیلی خیلی ازتون ممنون، سپاسگزارتونم، تشکرتون کنم. حالا اگر بخوایم این وسیله بفروشنم ایتنا دوباره وسیله برگردونم، ولی اگر این خونه را دنیتون خونه برگردونم، دنیتون خونه نبسونم، ولی وسیله را ایتنا هی داخل شهر کار کنم، روزی یه بخوری بسونم، پیلرمت زماوری کنم، تلاش کنم بتونم وسیله بسونم، ولی نیتم تلاش کنم چه بخوام هونه بسونم. الان وضعیت خیلی جیرونه، بخوام از اون مثال بسونم، شین بسونم، سیما بسونم، دوباره تو روز کنم، خیلی سین درد سری. ولی الان فکر خیلی خوبی ایترام وسیله را بفروشم، دوباره بسونم. حالا از طریق میکنم چه وسیله را بفروشم چه خونه نو دست میرم، چون چه تنها امید خم بچیرم همین خونه. الان این فردای بچه به دنیا بیا باید یه سقف بالا سرش بود، باید سی بوی چه مثلا خوبش نگهداری کنم. الان اگر بوی خانم باید سی بویا اگر داود بخواب را شکایت کنی چه بچه نمیم بسونه ایتره بسونه، چون چه هر سخت بالا سرش من نیسته، ولی باید تلاش میکنم که این هونه به دستم مرسنه. حالا از شما بیننده عزیز دستو در نکنه، خیلی خیلی ازتون ممنون، چه نظری دین، کامنت خوبی نگارین. حالا من تمام تلاش میکنم، سعی میکنم که این وسیله رو بفروشم، دوباره تمام وسیله به 900 زاشو، ولی دوباره نیتون خونه بسازم. حالا من با یک امانت فروشی صحبت کردم و شماره او را گرفتم، میتوانید با او صحبت کنید. کار پلاتو دست در نکنه. واقعا از همه مهمتر خیلی خیلی از تو ممنون که در کنارم هستی. ای وسیله یاریسی بچیل، وسیله یاریسی خواهم والا لطفت هیچ وقت فراموش نکنم. واقعا خیلی خیلی از ممنون چه کمچ میکنی. الان در یه شرایط سختیم، خیلی خیلی ازت ممنون چه حمایت میکنی. وسیله یاریسی خواهم سی بچیل واقعا خیلی برد، چون چه کمچی مایکنی کمچی خانواده حالا هم چشم حتما دست در نکنه، شمایش هنزوسی به تا باش تماس بجرم بیایی. حالا خود دوست دیروز دیری زنا سوان پاش در خطره، اگر شکایت شه چه نابوری بود و کارش عقب بیافته یه بزرگی کار هیچی ده ناره، یعنی گناه داره بخاطر ما نباید تنو بویه، نباید کارش بیکار بویه. با تمام تلاش میکنم پیش بریمش که نرده شکایت نکنه یا شکایت نکنه من بو زندود ایتا بسه گناه دارش کنه نیاره بدبخته بود. حالا حد چشم دست بیننده در نکنه وای نظر شو چی داد چشم حتما باش تماسی جرم شمارش خدوری باش تماس بجرم بگم بیای رو یه خورده این وسایل و تیله ببینه یه قیمتی بنزد سرشون من ایتنیم ای پیله پرداخت کنم. واقعا دست در نکنه، خیلی خیلی از من واقعا اپراتور بیننده عزیز واقعا دستو در نکنه، خیلی خیلی ازتون ممنون چه حمایت میکنین درچ میکنین. ولی اپراتور میرین نشستن بجیرم خاص بریزم هیچی حل نیبود، هیچ مشکلی درست نیبوده، فقط خمه ناراحتی کنم روی بتن خرابی کنم روی خمه خرابی کنم باز سعی خمه کنم تلاش خمه کنم دم جیرم قوی بود. الانم فقط و تو خواهیم چه حمایتم کنیم. فعلا به تینن گلاس نشونه یه غذای آماده کنم سیشون بخیره تا انشالله چو شماشو بهم بده چو باش تماس بگیرم یا قیمتی بنسترشون انشالله و امید خراب و امیدیشا بتر یه قیمت خوبی بینه چه حداقل بده اینه برو. ولی آقای پراتورکی خیلی حرف خیلی خوبیه، خیلی نظر خوبی بی واقعا دستش در نکنی چی نظر دا. مثلا الان اجرمو این وسایل برام دوباره تنم وسایل برگردونم ولی دنی تا خونه بسازم، خونه ایتنه هر دنی تنم بسازم، چون که الان حدود یه سال 2 ساله که می خونه ساختم. الان اون موقع مثلا یه بچه ارزون تر بی یه بچه وضعیت بهتر بی یه بچه داود که مچ میچه ولی الان تنها هم یه بچه داخلش چه منی تام چه کار کنم مثلا بسونم مثلا خیلی جنونه. حالا تون داخل شک کار کنم یه فرش قدیمی یا دست دومی هی بسونم بونز پا هی از خاک کتلوی نه تنه در هی گاز کشکلو ازام گازی بسونم. واقعا دست در نکنه، خیلی خیلی ازتون ممنون.
جمع داخل شهر کار که حالا چی گویی قاخا بیا تا منتظرش بمونم بیا و بعد برم سر کار. برام باشته باز بشم. دست در نکنم. عزیزم های زنج بزنم خد باری دور یه دقیقه بعد تو بازی که نوسبی الو سلام. سلام آقا خوبی سلامتی؟ ممنون تشکر. آقا بخشیگم آقا اپراتور شما ندام و ما یه دو وسیله داشتیم میخواستیم بفروشنیم شو شما ایخین شو خواستم من ایخشو چطوری خشو با بیا ببینی شو بسکنی وسیله چه داری خانم؟ وسیله خونجیه مثل اسخال، لباس شوری، گاز، فرش. بله چند تایی هم خیلیه؟ ارزش داره بیام رو چیشون؟ ها دو تا فرشن یه خورده بالشتن یه پخوری و یه اسخال فلیزری دریه یه گازیه یه لباسشوی اتومات. بله خب الان باشه آدرستونه پیام تو بیاد تا بیام سیشون رو میخوام شد سرش دست در نکنه. خب هلا آدرس پیام کناسید هلا اترسی یه خورده زیتر بیا و کار دارم داخل شهر خواستم من تا داخل شهر یه خورده کار کنم هلا اترسی زیتر بیا باشه سعی کنم زیتر بیام دست در نکنه خیلی ازت ممنون. آدرس پیام تو بیاد خب باشه دست در نکنه خیلی ممنون. اپراتور آدرسش برم. خراب کنه یه قیمتی برشو چه به تراوی پیده پرداخت کنم حداقل خونه و دستم نرم او آقا جیره پاش جیره گناه داره هیچ مشکلی هستش پیش نیایه رضایت همش بره خواهایا و درگاه تو دعای کنم مزاستیش کنه نرم خود که مچم کن خود ریوریم کن الهی پراتو با منتظرش بمونم بیا یه قیمتی بگم و دوباره بجردم برم سکار لا کاشتی یه چی با بوچو حداقل بتری ای وسایل هنانه با همو قیمتی چو برای کارم بفروش نمیشو من نمازا بفروشم ترم دوباره بسونم ولی هر خونه و دستم و بدبختی رو نباید به یه قیمتی بینستشونه چندی خواشو کاشتی به یه قیمت خوبی باشو یالا بفرما. سلام خوبی سلامتی سلامت خیلی ممنون خیلیشون بدی ها بفرما بفرما
های خورده رسیده هم جیرم بریکارم بخاطر میخوام فروشش عنده خودتونی تو داخل خونه و شو لازم دارم موچی الان بریکارم باید حتما بفروشش رسیده چنده؟ این بالش تله چند تا؟ 3 6 نه 10 تا هستن برای چناره یه دونه پری این تو تافرشه نه باز آزد درست این یه بخوریه سالمه؟ ها لوشن یه بوی الان ده خاموشش کنه نه هوا جلمه بله یه بخوریه درست یه از خال بگیزره باز آزد اونم تون بخیزه میخونه خوبه؟ ها کاری سالمه؟ ها سالم این گازه درست یعنی باشه یعنی باشه سالم هم هسته چند کیلویه؟ 7 کیلو 7 کیلویه؟ سالمه چند زنی نمکبر همه 600 سالمه ها؟ ها آجر کنم؟ نه آبجن کن نیازش دارم الان این فرش هسته؟ این فرش هم پرشنبه خیلی من تو اینو نه؟ نه فقط اون 4 5 تا چه نشونه دارم یه جوری حالا سیکم بخرم برای کار بیام علی هیچ وقت میفرام مشکال چند بار اینو چنتی قوری حالا اجاریته حالا اینو به دست می حالا اجاریته همینونه همین 4 5 تا قدم جنسی چی گفتم بزرگه حالا فعلا همین رو معامله کن من قیمت سختی گوی چندی خشون تا برمت اینه خب پیش رو زیاد نیمو خانم الان میزنم با بهترین قیمت 30 تومن لا دست دنده که سیکن مخوام میمیرم خیانت هم چه و اطلاق و سیخان طلاق رو بسونم هیچ که نیست بالای سیخان به تیلا خون تایمه میده تا به تیلا چند داخل شیشه مهلا و یه قیمتی بگو چون مثلا این مازرن بگیم باشه قیمت خوب محسوب سیکن الان خودونی هوا جرمه آن دیشی خواه مثلا یه اوستری بخیره یه چی ما بخاطر میخوای از قبل بفروش نونده او یه خانه ها هیچی نانده زنده من هیچی نیست ولی الان جیرم برای کارم پیام برای خبرش کار میکنه یه شادیان نوشتم بسی اونا شادیان خبرش کار شکنه هلی رم زندون بعد وقتی باید تا بترسی هلا اگر این بو یه قیمت خوبی مناسبی بسون شو باشه چند ما الان قیمت الان ما قیمت خوبی زنم شدیم حالا بازم بپرس قیمت به جه جایی بین یخچال نوش الان 130 کنم حالا یه دستمال حسابی خب کار کرده حسابی های خزیان کار نکرده حالا دستمال برای پلامونش باز رو بین دستمال ما بکنم بکنم سیب تیترمش زنیمش 8 نه 80 تومن خیلی چه مسیه حالا دستمال هم سیب بگم این گازه خب گاز رو میتونم بزنم سیب قیمتش 10 تومن نوش این زنم سیب 7 دستمال کار کرده بازار نی هم خراب بست خالا توی مثل زمشو کن که در سوچون به هلا حساب کتاب زیاد دستم بیسته زیاد انانم در زمشو کن منه یه قیمت خوب رو نگی چند حالا قیمت زدم سی سکا این باز شوینن با قام من کارتون رو بردم نام شیرو الان به خیسته ویدیو لنک میچی داخل لودمون خریدش چنون آوردم شه شاید ما یاد ما بشن زیاد استفاده میکنم زیاد داخل همون زپام شورم و با دستشون زیاد همش استفاده میکنم خمر یکی قیمت خوش سیر میشه حالا یه از خالی گاز درسته ولی یه نه داخل کارتون موجود خانم باید قیمتی 40,000 سیب خب
با فرشلش یخچال حالا بگو فرشل دونه چندی؟ فرشل دونه 10,000 سی. نه اسم خیلی مفخری که نه این بازار نیه، قیمت نیه، وزن نیه. یعنی قیمتی که مدامت خیلی موصف بید. بخاطر این دو تا بچه بخاطر ها این گاز الان بخورید جای 8 میلیون بازار نوشه مثل اون 5 نیبو مثلا چی کنی چه خورده بیشتر ترش کنی سوچش یعنی ما خیلی قیمت خوزی نوسید خانم آلا چون جو گفتید تا بچه دارم واسه تصمیم گفتی میدیم قیمت خوزی نوسید یعنی از جای دیگه بروشو با قیمت نیخرم شد حالا حسابشو کن حالا 148 میتونم بدون وسیله تباه کنم برام کلا 148 نه نیابوی من الان 600 میبره کارو میگم حداقل اینو بفروشم میبرن شو البته شی اصلا هونه هم بفروشی 600 تومن میبرن شو تو الان تو خطی گوی وضع اینقدر جنون رو بیری وسیله جنون رو بیری خب مثل تایتونم این یک قرطینه برام 180 تومن اگه قیمت خوبه جوش تو من جای بهتر خواستون شو بوده شد این فیل نکنم خانم تو 148 تومن وسیله دوری من دو تومن سهشی باش قابل تا چند قابل که برام چی 150 تومن سکان اگر خیلی تابز این شده کارت ماشین هم باش کنم سکان مردانه یه زنیم بگه خب نرخ ای وسیله ایتیار دست اون نیسته نرمن قیمت شد ستاییه به ستاییه تا من داخل شاید پرس کنم حالا توی مردی شاید ایمان درش کنم من خانم یا اینا رو دارم مثلا مردانی خواهم اینو بفروشم چون بی خانمان نوابون و جرما آواره نوابون بربخت نوابویم بچه نو آواره کوچه خیابون علیه هیچ وقت وسیله من نیفروتم الان هم مجبورو حالا تا یه چی بگو شاید هم خیال رازش بود همه رازی بود نه الان کلن این چند تا وسیله نستاده 80 تومن بودی خانم 150 تومن خب ما وسیله چیزه و سیت با قیمتی چیزه یعنی سود بخوام در نظر نگرفتم بخاطر یاد روز چی گفتی و اینو میخوام برم شو میخوام هم سود آنچنانی سرشو نیکنم فکر کنم شاید هم سود سرشو نکنم کرایه مهسته تا بیام باشو بزنم برم شو بازاری نی شاید چند وقت بخونیم شو تا بیام مشتری سرشو بیارن الان خواهم 10 تا یخچال دارم من دکو 20 تا ماشین باشم بازار نی هیچ که نیخره همه خوام است بفروشه یکی جارمونه شغله یکی شورش خیانت چیه یکی خواد طلا بسونه یکی صابونه خابوشه سر همه همیشه حالا باید قیمت خیلی ما در خدمتی لا بفرمایید او بخیر لا صدا نکنه باید شوهر را ها شوهر من به خاطرش همی ای بلای دستمون بریخ شب به خاطر دوش و خانواده شو ایمان تاش چه را بدیم بده کنم دستش نام خواهم و چی لنج رفتم چی تدا خواهش بسونم الان به خاطر بدهی خون او بدهی نرخ وای ما بالا بود و دیدم مجبور اینو برمشتون چه فرار چه رفته من الان پام جیده الان اینو صفته دامه شاهدم امضا کرده مدار چه همی ساختمون و جروی سنرش همه چیش و جروی اگر من نتونم ای پیل پرداخت کنم نام فکر کنم این وسیله بتونم بفروشم حداقل پیش پرداخت کنم نات این مقداری چی گفتی و این قیمتی چی نیست شو اصلا نیتونم با این مبلغی که من گفتم خانم خیلی مبلغ خوبی هست یعنی با این قیمت اگر جای دیگه بردشو بیشتر هم بردشو حتما بدشو حالا خود یا آشنایی یا چیزی حالا باشه بازم ما شماره رفیق دارم همکاری چی خبر بفرستم استری زنگش بزنه چیز دیگه بی با قیمت بالاتر خواست الان سکن الان تو نرخ اینو به دست درسته الان اما بخوام برم داخل شهر یک کارشناسی بیان چه کلن همه چیزایشو بو همه چیزا بو یه قیمتی بنسر شو اسمشون کارشناس هم بیان قیمت بنسر شو خواهم کارشناس 10 تومن پیلتی خواب سوده تا بیای قیمتی بنسر اینو ترازوی 10 تومن پیش اصلا یک کار که کسی آشنایی یعنی مردی خیشی قومی کسی بیاسید
برای یکی دنه بیاره سرش رو قیمت بگیر. ولی ما خیلی هیچ کنه نیارم اینو قریبم هیچ کنه آشنا نیارم علاقه اپراتور شمارت نمیم دام من زنجت زیرو من تنخ میشناسم حالا بازم اپراتور نه ما میشناسم خدمت دارست حالا اپراتور باز بفرست برای میشه لا ما گفتیم تو منی تا ما در خدمتیم الان قیمتی چی بریش مو آخرش تلسون بمت خانم نیتایی بیشتر بزنی شو سکم بیشتر سیمون نه این بازاری نی وز خرابه الان 10 تا یخصان لیتر دارم 20 تا ماشین باشی میتونه دارم باشه شرمنده شرمنده خانم بخش دست من الان خاصی زن بده تا بیام باش من تایی میگفت ما در خدمتیم خدا بخش به جمع آموزان تو بیام شرمنده کن بخش برو به سلامت خود که به جمع کن سلام دای گستنتونی؟ دای بزرسته ها هیچ سلاح نکنیم گفتم لا راست که مستو عزیزم بزین دستتونه به سعی بشوریم بزین بیچه چاپه دست هرچه بزین سعی دستشه بشوریم این مقدار چی آقا خیلی کمه من بیام این خیلی رسیده من بفروشنم من خواهم بفروشنشو چی بدهیم ببرم نه چی بفروشنمشو خصوص بدهیم من برم من بخاطر همین بدهی خواه بفروشنشو برمه 180 بفروشنمشو بقیه هم دشه کوی بیارم میترم اصلا این کاری کنم نه اپراتور شاید اصلا یو همون خستر نگرم شاید اصلا یه موفق بوید هذا بوي باي چیده تماس بجی باي چیده هم آنج کن نه دست در نکنه نه تنم زحمتی افتادم ولی نه این مقدار چیده خیلی کمی نیتونم این مقدار ها نوشت این راست کنم سر چی خلاص کنه چیزا این تشکیل هست ایلی بشینی؟ تا صبح رکمت ناستون پیلومه چندی ماما پیلومه چندی ایلی بشین؟ دایی؟ یا آقا ما رسیسه؟ با عزیزا خواستم یه مامده باش کنیم آخه ماما به عزیزا هوا خیلی جمعی خود خواهدش نشون من یه فشته دارم چون چه اینو داخل همین اینه مثلا اعتبارشون نیه شاید مفهور بود شاید اینی بوده به تا من عکس وسیله بود تو چونی تایی وسیله هی بریم ماشی بریم داخل مغازه هی بجربیم ولی تا عکسشون داخل گوشی بود بریم من همین امانت فروشی هست من همین دست دوم چه خرید فروشی کنه تا برای یه سوالی که نمیره تریک بفروش نمیشو بفروشی و نیاره دست در نکن ماما بشی برای رو با تو به دوزی تا بازا باز کنم
Bakıyorum. Muhabbetini. Yaşasın sefer. Ne yok? Hazır kola. Ben her gün patlıcan. Ne? Bir. Abi. Ama bir. Hadi. Bir şey tahmin etmiyorum. Bir şey Bak. Ya akırım. Tutuştuklu ben. واقعا رسیدن تو خیلی ممنونم. تمام این ظرفه رو بشونم یه عکسی و یه وسایلی با هم رو داخل شد. مامانتون بذار استرد کن یعنی گوشی تا به تای استشو کن مابرد بخواد ماما سرد کن این پاماقا چی کار میکنه ساعت
ما ساعت خیلی ساعت 13 نیست. بیا چرا؟ ماما بیا این طرف. بیا این طرف. دست دارم. واقعا خیلی خیلی از ممنون. ماما اینو می‌گیره تا صابون بگیرم. در کارت چیه خود پیداش هم نشدار میشه. ماما جون. دم کپات بزی. ماما تو عرضش. ماما تو عرضش. با هم چیله کرسمونه. خود هم نظام داری. دم کپات. بره. نه یا شاید برا ماما. با عزیزم. بریم داخل شهر. آزادی رو گوشه ایسه بسام. بریم رسیده لبیشیم. نخورده بریکای ما بریکای مونه بیم. بریم داخل شهر نتال. بریم سخت ماشین. افغان همیشه نظام شو بوزش که گشت. بادا. ماما میفروشیمش انشالله من زنده ایشیم. خمه تیتی ها. خیلی ممنون. زودتر میمدن لازم بود واجب بود حتما شما رو ببینم بابت ساعتون کارتون داشتم. خوب هستین؟ خیلی ممنون دست در نکنید. خواهش می‌کنم. سلامت. نه بابا وظیفه ما می‌خواستیم تا داخل شهر کاری داشتیم خوب شد. این زمین رو بیمونه رفتیم. یه 10 دقیقه من کارتو دارم. در مورد درخواست اون روزی که از اداره اومدم. انشالله خیر. خیلی. دست در نکنید. باشه. شما بفهمید تو الان. یالا تو کجا بداخل شرمنده امروز همون وقت نشدیم نه زن نچش لازم نیست زن نچش خب خانم از وقتتون نمیگیرم فقط یه تنهایی کار دست در نکنید لطف چه بی زحمت چشید خانم به لطف خدا و رئیس محترم اداره بهزیستی خب آقای مولایی همت چه واقعا زحمت چشیدن خب این روز ما واقعا پیگیر کار جناب علی با اهدایاتون بودیم دست در نکنید ما تا جایی که امکان داشت پیگیر بودیم خدایی دست در نکنید الان خب یک کارتی ایشون تقدیم کردن از طرف اداره حمایت از محسن‌زیران و خانواده از طرف آقای مولایی رئیس اداره بهزیستی خدمت شما دست در نکنید واقعا خیلی از دست در نکنید یه مبلغ ناچیزی یه چیزی که دیگه شفاف زندگی دو میکنه یه خرید کمک حالی میشه کمک خرج میشه آیا شد واقعا خیلی از ممنون آقا دست در نکنید تشکر شما این کارت به اسم خودتون ثبت کردین از بانک این ماهیانه هر کدومتون نفری 800 تا 900 به حسابی هر نفری
دست در نکنی، واقعا خیلی خیلی ازت ممنون. دست در نکنی. خواهش این وظیفه. ما میتونی برداشت کنی. حتی خرید از فروشگاه، خرید از یه جور هم بینکار میشه همیشه پول نبودنش برداشت. واقعا خیلی خیلی خوشحال کننده. دست در نکنی. این مطلب به شماست. بله. دست در نکنی. خواهش خیلی ازت ممنون. حالا امیدوارم خوشحال شده باشید. امیدوارم دست در نکنی. خیلی ممنون. چون واقعا مورد خیلی تعیین خوشحال باشه. دست در نکنی. اگه مقداری بوسی خرجی به تی اصلی لباس شو واقعا دست در نکنی. لطف چیدی زحمت چشید. ما با این جمع همکارا و رئیس محترم خب جلسه گرفتیم در نه فقط شما بودیم. 4-5 تا دیگه خانواده بودن که لازم بود که حتما باید میمدن زیر نظر این حمایت میمدن زیر نظر این کمیته و بهزیستی. سفارش شما رو خیلی ما کردیم ایشون. دست در نکنی. چیدی زحمت چشید. شما نگاه ما الان اسم مشخصات فامیل میزان نوشتیم خودتون بچه‌ها همه را اجازه شده یه امضا برای ما بزنید ما برای شخصا تایید ایشون ببینن برجه دوم امضا کن بیزن بیزن اسم پایین صفحه بنویس اسم بنویس؟ بله حالا امیدوارم مورد پسندتون باشه واقعا دست در ما که دوست داریم خدای مردم ملت رو خوشحال کنیم دست در نکنی. واقعا خیلی ازت ممنون. این نام اینا کنن ببین چیز از دست ما خب بر نمیومد ولی تونستی تو اداره برشمون بره فرمونمون بره حرفمون بره رو حرف من حساب کردن این همه از طرف اداره نه چیز از زیبای مولایی که همیشه نزید من این همه حمایت از دولت در جریان واسه اون مبلغی که گفتی 400 میلیون ما قرض کردیم نزول کردیم ما این صحبت تو اداره کردیم این گفتی این ما چاره این نداریم ما اصلا کار از دست ما بار نمیاد این مشکل خودتونه ما خودم گفتم ما یه خورده از وسیله آزیدتر بردیم شرکت مبشکست شد خوابیده گفتن خود عزیز خودم تقدیم میکردم خاطرتون هست خب چه روز بهتون گفتم بله درست این چاره نمیم شرمندتون نه دشمن شرمنده قادری حرف بزنم قرد رسیدن نه خواهش کنید ما به بچه ها رفقا جمعی از همکارا صحبت کردیم یه قولایی دادم حالا بتونیم انشالله از پس این برنامه هم بردیم این مبلغ حتما براتون زود بکنیم اگه هم نشد بازم شرمندت ولی مطمئن بود که حتما پیگیری کار تو هست دست در نکنی. واقعا لطف شدی خیلی از من ممنون. دست خواهش در کنید حالا دیگه هر کاری از طرف ما بیاد واقعا کوتاهی نمی‌کنیم واقعا همین لطف بزرگ شما هم جای آبزی ما واقعا دست در نکنی. میان سر میزنیم میایم وسیله چیزی از اداره وقت می‌خواستن تقسیم کنن حتما روزشون خودم شخصا میان اینجا تعریف دست در نکنی. واقعا خیلی از من شما کار سیما انجام دهی لطف چردی واقعا دست در نکنه. خیلی ممنون. در این شرایط سخت من تنها بیرون با کتاب بتره قد ماهانه یتونه برداشت کنه. آقای مولایی زیاد در جریان زندگی و مشکلات اختلافی که بین تو و شوهرتون پیش اومده نبود. میخواستن کارت خب به اسم شوهرتون ثبت کنن. من جریان بهش گفتم خیلی اصلا مکافات شد برای ما و حتما باید به اسم شوهرش باش. گفتم آقا نگاه ایشون یه آقا ویل کرده رفته این خانم با 1000 بدبختی سند خونه و زمین و این ساختمون رو گذاشته جلوی یه 400 میلیون پول که با 600 میلیون تحویل بده. درست. ولی این کار که لازم به حمایت ما نداشت. گفتن به اسم خود خانم بنویسش. واقعا دست در نکنید. تو چه فعالیت و عهده 2 تا بچه رو به عهده داری بنده خدا. حالا دیگه هر جوری بود خب شما میتونید یه نامه بنویسید لازم هم نیست با ما تماس بگیرید. بیه اداره پست میتونید به خود صندوق اداره بهزیستی. ایدی که خودش مستقیم هر پنجشنبه آقای مولایی کامل این نامه را زیر نظر داره میخونه و پیگیر کار میشه. این نیست که مثلا بیخیال داشت. هر کاری داشتی شخصا یه نامه بنویس حتما پست کن برای اداره. باشه دست در آقا من شماره پستی اداره هم برات یادداشت کنم رو همین چیز. آقا بخش سوالی داشتم. بفرمایید. اگر ما صبح زود یه نفری نوردیم میخواستم وسیله خونه نبرمش. خب
الان تو بهتر بمیمتی الان گویی و سیبیل از خانه و گاز و لباسونه بخورینم ای بلشتره ایدو تا فرش خواستم بفروشنم به خاطر همین بدهی چون چه دیروز هم آقا اومد و شکایت مونه چرده من چاره نه آنها گوه خونه و دستم بره میدنی تا خونه بسازم ولی اهل سیبیل بفروشنم احترام وسیله بسازم بستونم الان اومد قیمت ناصر شو کلیشون اگه 180 تومن دیگه چون چی دست همه نون نیستن الان خواستم من اصلا این قیمت چه گو مناسبه یا همینطوری بسر خوش گفته و رفت الان اگه این فرشت دونه 10 تومن الان والا با این صحبت تحت تاثیر بدی قرار گرفت یعنی حتما لازمه توی وسیله رو بفروشی خب ده مجبورم چاره نیارم الان یه زنا سروانی بیه جلبش آقا آدم چقدر بیوجدانه خب بگو صبر کن با صبر کن این مبلغ ما بتونیم زور کنیم یا آن رد کنیم بیمه بدیم 3 روز سر چه میتونم صبر کنم یه زنا سروانی هم بخاطر ما و امضا که شاهدی دارم که شکایت خطه و زنا سروان هر تکنام دیگه اعصابش خود و بیزه و درگه پیل نزوستی شکایت تا تکنام الان هر جوری چوبوی بای پیل زور کنیم الان خواستم ده بیننده معاید پیرامیدن چو وسیله بفروش سر وسیله بفروشن تا وسیله بیارم ولی اگه بخوام تونه بفروشم مساله خواه شعر سیما خیلی بدوش خیلی چی خواهی چه دوباره از اون بخوام بسازم الان خواستم این قیمت چگوی شادم داخل بزستی کاری کنی خیلی فروش دوری مثلا این قیمتی چیه گو خوبه یا نه الان من خواستم من داخل شد بخاطر همیو خواستم برم یه عکسی بشو بسام برم من امانت داری دردون امنی چه خیلی فروشی کنن خواستم برم ببینم ایتره مثلا چه مقداری بزنه سرشو منظور قیمت میخواد ببین به قیمت خوب فروش میرن قیمتشون میخواد بدونی ها مثلا قیمت خوبی برشو الان این صبحی چیه آقای مثلشو 280 تومن کلم ایرسن ولی 180 تومن بدهی من ایده ای اساس نه دستان برن هم نکران باشه بدهی نبرو شما چون نتونی بدهی بدی یا آنچه بیاد یه وسیله رو ببره بخوای بفروشی بدهی بدی وقتی فرضی پاد نباشی هر سال در دست نباشی چه فایده ها الان خود تو اسونه هوا خیلی جمع با یخی داشته بوی وسیلش خراب نبود داخلی از خال من از خال مبرم برای محنه را این نیز دورمه الان نخواستم من داخل شهر چی برم ایتره قیمت خوبی بفروشنشو بعضی آقا مثلا یه سوالی رو تو بپرسن تو بهتر نیست والا در ذهنم قیمت لباس خونگی نیستم خب حالا شما میتونید ببینید لورگون 2-3 زاب بگردید بیان شخصا بازدید کنن شاید یکی کمتر بگه شاید یکی بیشتر ولی اگر میگفت اینا کارشناس یارم هر چی کارشناس قیمت چوشه همون قیمتی دیمه اگر خبره کارشناس ولی بعد در منو بروز حساب کارشناس هم در منو بیشتری خیلی چی خیلی چه حساب شما به صورت کارشناس گوگل به شما بدم روز حساب بعد در منو بروز حساب کارشناس داخل کارشناس بیاستشون قیمت شو کنه چوسه می بترام بسونم شو شاید با کارشناس هم دست باشه یا اعتماد نکن برای آدم ولی من تا الان نیرمش بی فردن نشناختم چند ولی آقای پلاتور شمارش ادامه داد بیچ باش تماس بجه خرید فروش اماراتی دم باش تماس شد همه رو قیمت ناصر شد یکی نگیم 180 تومن چون چی بهشو استفاده چه دیگه یا زیاد استفاده نکنم یا زیاد استفاده چه یا چند اینا در حدی داشته زور مامان یه راستی یه تحریم هر 4 ماه تو اداره برگزار میشه در حد مثلا 4 قدم زمز شاید موکتی یه قالی یه بخاری ازاغازی خب به کسایی که تحت پوششن تحت حمایتن بهشون میده البته دستوری مثلا یه قرعه کشی در میاد این ما در نیومدی ما بعد فصل دوم شاید حالا اگه بخوایم وسیله ما بفروشنم باید هم وسیله بسونم کار کنم وسیله تون اگه خونه رو به دست برم در بدبختی ما آواره یا بویم خونه خیلی سخته خانم شما باید کابلت هیدون ویدون بجردید تو این خانومی خب هم شما میگه خب این مشکل برات پیش اومده آقاتون شوهرتون نیستش حالا به این آقا بگو نمیتونه قسط بندش کنی یه جوری قسطی باشه حساب کنی نه اگه میخوام برای کارم باید نقد حسابش کنی نه حتما نقد میخواد دیگه نقد خواهم الان سوفترمون داره همسال یاد ما رو نمیدونم حالا ما اومدیم یعنی یه خبر خوشی بهتون بدیم یعنی هر وقت هر موقع که من میام دلم بالی به حساب میسوزه خدا باشی
در نکنه. یعنی اینجور نگاه میکنم خدا شاهده اصلا تاثیر بدی داره. دست در نکنه. شما واقعا دست در نکنه. حالا بابا شوهرتون زیاد تندرویی کردیم. چه رفتی 400 میلیون پول گرفتی 600 میلیون پول تحویل بدی. آخه این شوهرتون کجاست؟ این مثلا 1% تو ذهنش نمیزنه من عیال دارم بسن دارم زن دارم. وقتی چی میزنه وقتی چی به او دروشه به من بیشتری خواست بخاطر میمانه به پول درگی میخوام برم دختر امو بجورم. مثلا به اوش یک کاری باش که چکنن اصلا ما به زندگیش و قدرش مثلش پاچو بید اصلا به سیما اهمیتی نیست. شما یه مدتی خب از این آقا تار بود دور باش خب این موقع خونه نبود مثلا بیاد در میذاره ببین کسی نیست وقتی ببینی نیست دیگه برمیگرده میره راهشو میکشه میره با تابان بتونی میکنی کاری که شما اسمتون تو این تر در بیارید این ساق رنزنسه بهتون الان میخوام یه خواهی گفتم چی به چی گیرفت میکنم مسلمانی به هلا تا 3 سال ما تا 6 ماه 7 ماه تو 6 تا بخواد فلان بسیم نمیشه الله فلان نمیشه سلام من چه فایده هرجور خوب دست در نکنیم دست شدی زحمت چشی کار تو بدی واقعا به چه خوشحاله بودی دست در نکنیم این کد پستی یه نامه می‌نویسی هر درخواستی که داری هر درخواست خیلی بنویسن ریاست محترم آقای مولایی رئیس اداره بهزیستی و مؤسسه ایران و کمیته امداد مثل شما زن مثلا زنی هستن تا به صدا اینا بنویس یادداشت کن خودش به اسم میشناسه ولی قیافه نه بنویس بده هر پنجشنبه صندوق باز میکنن نگاه میکنن نامه‌ها رو پیگیر میشه باشه چشم حتما دست در نکنم واقعا خیلی از ممنون دست در نکنم خواهش حالا ما در زرگان نیست این خیلی فروش امون نداری نه میخواستم یه سوال بپرسم الاخر میخواستم من تا داخل شهلان نخده شد به نظر ما چه خیلی کم گفت سرشات من خیلی کم به زیر قیمت بهم گفت دست دادم منو توش استفاده چردیم و میخوام رنگ زایده بفروشیم شو همون قیمتی فروشیم شو علی زفت چند سشو زره دیکنم گیرم هدا رنگ عجب رلا 4-5 هم پست کنم عجده به جیر نامه بیاخ میسونم شو گیرم الان وسیله من مفت میرم فهم میخوام وسیله من بخاطر یه چی بفروشنم چه بدهی میبرم نه چه بس هم بخوام بفروشم من بخوام چی خواهم وسیله من بفروشم بخاطر این بدهی خواهم بفروشم حالا خواستم من عکسشو برسم چون چه گرام یه بوه بوشو داخل ماشین بجردی و چی داخل خیابون عکسشو برسم گرام با آقا کاتب من داخل شهر پرس کنم و بجردم نه یه چی هستی که قیمت خوب بخیرشو چی به هم بفروشم شو هم حالا باش تا من سراغی رو از همون نداری یا سوال کنم چاره نداشتی براتون نتونستی بده کارتو بدی به چاره ای نیست ما خواهم در این حد کمک در توان بودی خودت خود میدونی دست در نکنم واقعا خیلی لطف شدی زحمت کشیدی خیلی ازت ممنون با اجازه من مزاحمتون نمیشه واقعا دست در نکنم خیلی ازت ممنون دست در نکنم لطف شدی امری میفرمایید چیزی شما رو مدارم تماسی باز باشه دست در نکنم خیلی ازت ممنون نشاره میگی ممنون دست در نکنم دست در نکنم واقعا خیلی ازت ممنون دست در نکنم واقعا دو شدی ده ما دست در نکنم الان میگم بیشتر از کار از این بیشتر از دست ما در دست در نکنم این کاری که چه خدا بخش ما اسمش از پذیرایی کنم دست در نکنم اختیار داری نفهمید دست در نکنم بخش سلام بازم خیلی شد در این چند روزه یه خوشحالی و موری جو خیلی شد ها دقیقا ما یه تنیامش خیلی شد واقعا دستش در نکن بازم خیلی شد چه باش تماس جرفتیم یک کارتی رقممون داهم سیه میخردی شد بینا داد ها یاشار ماما بیا تا بریم یاشار آقا تا اینا نخدشه و بیچی بخیم بریم داخل شهر وجدانی دشه لطف کن سوا صبح زیزی بیا
تا با هم بریم پرسجو کنیم منمی امانت داری Tabii. روشیت پرس کنیم بچه بتریم میتیم مقدار خوب توش میشه چی بدهیم نبریم واقعا در غلطات رو میشن دست در نکنه بخش سلامت برای دست Kulağı.